یعنی کی به عمو جان گفته که سعید با صنم ازدواج کرده؟ هر کی بوده آرزوی منو برآورده کرده. دعاهام جواب داد. خدا پای صنمو از زندگیم بیرون کشید. خدایا کمک کن که سعید کینه منو از دلش بیرون کنه. خودت میدونی که من کاری علیه صنم نکردم. خواهش میکنم مهر منو به دل سعید بنداز. بله وقاص. سعید همه چی مرتبه؟ آره، دلم بد جور شکسته. دوست دارم خودمو بکشم. این چه حرفیه پسر؟ خدا نکنه. پس فکر کنم به حرف پدرت گوش دادی. آره؟ راه دیگه ای نداشتم. باید چی کار میکردم؟ اینجوری که پدرت مجبورت کردی این کارو کنی به نظر میرسه که یه خصومت شخصی با صنم داره. منظور چیه؟ منظورم اینه که صنم دختر عمه توئه، باش بزرگ شدی. هرچی نباشه قوم و خویشته. خب پس باباس باید خیلی راحت اونو بپذیره. ولی این کارو نکرد. فکر کنم یه کاسه ای زیر نیم کاسه است. احساس نمی کنی داره از صنم انتقام یه چیزی رو میگیره؟ نمیدونم، ولی چند روز پیش عمو امجد و بابا بحثشون شد. بابا هم خیلی ناراحت بود. کارت میزده خونش در نمیومد. همین دیگه، شاید بابا داره انتقام همین قضیه رو میگیره. شاید حق با تو باشه. این کار از بابا برمیاد. آدم کینه‌ایه. به هر حال هر اتفاقی که باید میافتاد افتاد. خیلی مراقب خودت باش. باشه، بعداً حرف میزنیم. مراقب خودت باش. باشه، خداحافظ. یاسر تو نباید اون حرفا رو به سعید میزدی. صنم تو برای من خیلی عزیزی. برای همینم خودم خیلی کنترل کردم، وگرنه خودم با دستای خودم خفش میکردم. چرا انقدر بزرگش میکنی؟ من بزرگش نمیکنم. تو اخبار رو نمیبینی؟ همش شده قتلای ناموسی. همش سر این چیزاییه که تو کوچیک میشماریش. تو درک نمیکنی. این تویی که نمیفهمی، نه من. خودتی که داری اوضاع رو خراب میکنی. اما